این دنیای تازه‌ای که در برابر ما گشوده شده، دنیای مجازی، اینترنت و همه آن چیزهایی که به این دنیای تازه پیوسته است، به راستی یک دنیای شگرفی است. یعنی ما اصلا شاید گمان نمی کردیم که یک روزی با شرایطی روبرو بشویم که من در استودیوی خانه خودم نشسته باشم و با شما مردم در تهران و مشهد و آباده و یزد و تبریز و اردبیل و هر گوشه دیگر جهان سخن بگویم و از خانه خودم هم خارج نشوم. دنیای بسیار ویژه است، به ویژه برای اونهایی که مانند من از نسل دوران انقلاب می آیند، انقلاب 57، و ما با دنیای بزرگ شدیم که در شاید پس از انقلاب بود که رفته رفته این اینترنت و پدیده‌های مربوط به اون دامنگیر شد و ما با اون آشنا شدیم. ما نسل فکس و چیزهای از این دست هستیم. هنگامی که من به یاد دارم ما در ایران، من را با دوستانم روزنامه ندای آزادی رو بیرون میدادیم، آبونه بودیم برای دریافت خبرهای جهانی از راه اسوشیتد پرس و دیگران، و برای ما این ماشینی آورده بودن که این ماشین این خبرها رو برای ما چاپ میکرد و این بخشی از سرویسی بود که به ما میدادن. امروز شما به اینترنت میروید و تازه ترین خبرها رو در سرتاسر دنیا میابید. تارنماییست در بریتانیا که این تارنما نزدیک به 800 هزار روزنامه، رسانه و جایگاه خبری دنیا رو جمع کرده و شما می توانید خبرهای کوچکترین بخش جهان رو در اونجا بیابید. روزنامه هایی که هیچگاه نخواهید توانست به خود اون روزنامه دسترسی پیدا بکنید، بخشهای از اون در این تارنما آمده. و این پدیده بسیار شگرف و زیبایی است که ما این چنین دسترسی به بیشترین آگاهی ها داریم. مادر من که الان این برنامه رو نگاه میکنن در پیرامون واشنگتن، صندوقی برای ایشون، یه جعبه الکترونیکی برای ایشون فراهم کردیم که ایشون تمام برنامه‌های تلویزیونی ایرانی سرتاسر جهان رو در درازای روز هر وقت که بخواهن میتوانن ببینن و در واقع میگن این معجزه است. برای خیلی از ایرانی ها هم همچنین، امیدوارم پس از این برنامه مادر من به من زنگ نزنن و از من دلگیر نشوند که از ایشان یاد کردم. ولی بر روی این دنیای مجازی، این دنیای تازه، مانند دوران انقلاب صنعتی با خودش پدیده های نیک و بد همراه داشته. یعنی همان گونه که در انقلاب صنعتی ما با یک پیشرفت تند و شگرف دنیا روبرو بودیم و در این حال بسیاری از مردم روستاییان به خاک سیاه نشستند و بیکار شدند و فقر و فلاکت دامنگیر اونها شد، در دوران فراصنعتی، عصر اطلاعات، دنیای انفورماتیک یا دوران مجازی هم ما با جنبه‌های نیک و بد این پدیده تازه روبرو هستیم. از جمله این که در دنیای گذشته هنگامی که شما میگفتید من روزنامه نگار هستم، نوشتارهایی از شما در یک روزنامه به چاپ رسیده بود. یعنی شما این روزنامه رو روی کاغذ میتوانستید به مردم نشان بدهید و بگویید که من در این روزنامه نگار هستم. حالا میخواهد تایمز لندن باشد یا نیویورک تایمز باشد یا مثلا روزنامه کیهان و اطلاعات در ایران. هنگام میگفتید من نویسنده یا پژوهشگر هستم، یا به قول برخی پژوهشگر، هر دو هم درست است، خب کتابی در دست داشتید، نوشتاری از شما در یک ماهنامه بیرون داده شده بود و چیزی رو میتوانستید به مردم بنمایه نشان بدهید. و این در دوران مجازی زندگی این نوع واژه ها به پایان رسیده. روزنامه نگاری به مفهوم کهن تمام شد. یعنی ما هر کسی که بخواهد میتواند یک روزنامه اینترنتی در زمان کوتاهی 15 دقیقه فراهم کنه، هزینه بسیار بسیار اندکی هم داره، هر چه دلش میخواهد بنویسد و شاید هم عده‌ای از اون هواداری کنند. این آقای رئیس جمهور آمریکا برای خودش یک شبکه تبلیغاتی توییتر درست کرده، چندین ده میلیون نفر به توییترهای او
نگاه میکنند و او رو اندیشه هاش رو گسترش میدن. بسیاری از این توییتر های ایشان هم به راستی باید گفت از شأن یک رئیس جمهور و یک آدم بلند پایه در یک چنین جایگاهی بسیار بسیار پایینتر. من به سیاست امروز ایالات متحده آمریکا نمیپردازم. اما پیامد دیگری که در این دنیای مجازی و اینترنتی پدیدار شده این است که هر کس و ناکسی میتواند سخنان فرومایه‌ای رو به زبان بیاورد و اون رو گسترش بدهد و کسانی این رو به عنوان راستی ها بپذیرند. دو هفته پیش وزارت امور خارجه ایالات متحده آمریکا جلد دوم اسنادی رو که جلد نخست اون در سال 1989 به چاپ رسیده بود در مورد روابط ایالات متحده آمریکا با ایران و پروژه براندازی زندیات محمد مصدق منتشر کرد. این مجموعه رو که 1000 صفحه و بیش از 350 سند هست این رو در اینترنت قرار داد و هیاهویی به پا شد. از یک سوی از سوی کسانی مانند خود من که شادمان بودم از اینکه در این انبوه اسناد میتوانم اینک سوراخ‌هایی رو که بیشتر در بررسی ارزیابی از دوران زندیات محمد مصدق و پروژه براندازی او می داشتم رو پر بکنم، بیابم ببینم کجا این اسناد اون سوراخ ها رو پر میکنه. و سوی دیگر هم اونهایی که از این ببخشید شطور که چه عرض کنم از این یابوی قیام ملی پایین نمیان، یعنی اصلا حاضر نیستن از این خر یابوی ملی قیام ملی پایین بیان، از این خر قیام ملی و بپذیرن که زمینی هم ما میتوانیم با هم سخن بگوییم و اصلا چسبیدن به این داستان که این قیام ملی بوده بلوا و شورش و انواع اتهام ها بود که زدن. خوشبختانه این اسناد نه در دوران آقای اوباما و نه در دورانی که خانم کلینتون بنا بود رئیس جمهور بشود و نشد، بلکه در دوران آقای ترامپ بیرون آمد. بنابراین نمیتوانند بگویند که پشت سر این اسناد یک توطئه‌ای از سوی دولت دموکرات ها برای ماجرای ایران هست. این در اسناد در دوران آقای ترامپ منتشر شده، ولی به هر روی این اسناد موجود بوده. این است که باید های و هوی بکنند و کسانی رو که میخواهند این اسناد رو بررسی کنند به اونها اتهام بزنند و چیزهایی بنویسند و بگویند که واقعا زیبنده خود اونها هم نیست. آدمهایی نیستند که باید به چنین کارهایی دست بزنند. من دوستی برای من یک کلیپی رو از یه برنامه فرستاد، یک بخش کوچکی که آدمی که من برای ایشان احترام هم قائل هستم، پدر ایشان رو نیک میشناسم و آدم بسیار بسیار فرهیخته‌ای هستن، در یکی از این برنامه‌های تلویزیونی درباره چند و چون کودتا سخن میگفت که کودتا چیست و سعی میکرد از لابلای یک کار دبستانی علوم سیاسی و علوم اجتماعی کودتا رو توضیح بدهد و بگوید که چرا در ایران بر پایه این نوع بررسی ها کودتا نبوده. یا دیگری میگفت این اسناد نشان میدهد که رمز و رازی وجود دارد که آمریکایی‌ها کوشش میکنند مصدق رو بزرگ کنند و بسیاری چیزهای دیگری. و آدمی هم که من در یک کتابی که درباره دوران مصدق نوشتم به او پرداختم و فکر میکنم جای پرداختن بیشتر به او نیست و یکی از سازندگان این از این تاریخ سازان حرفه‌ای است، نوشته است که این امینی دروغ میگوید که این اسناد تازه هستند. در میان مجموعه اسناد چند سند تازه بیشتر نیست و بشارت دادن که انگامی که از این کار بزرگی که دارن میکنن رهایی پیدا کنند به این کار بزرگ دیگر خواهند پرداخت. خب من این رو نوید ایشان رو برای مردم ایران بسیار خوش میدانم، امیدوارم به این کار بپردازند. اما در لابلای این انبوه ناسزاگویی ها و برخورد های اینترنتی که می شود که ناشی از این است که اینترنت امروز یا دنیای مجازی به وسیله تبدیل شده که هر کس و ناکسی می تواند هر چه دلش می خواهد بگوید و کسی هم جلودار او نیست و این مردم هستند که باید سره را از ناسره جدا کنند.
یکی از ایمیل هایی که یکی از دوستان از ایران برای من فرستاده بسیار جالب است و من اصل نوشته رو ندیدم. از زبان یکی از کسانی که او یا یک سر ناسازگاری با بنده دارند بازگو کردند که این آقای محمد امینی اگر پدرشون، چون در نقد به این که من در این دو هفته گذشته درباره این اسناد سخن گفتم، گفتن آقای محمد امینی اگر پدرشون وکیل دکتر محمد مصدق نبود، با چنین آتشی شور و شوقی از محمد مصدق پشتیبانی نمی کردن. یعنی پدر من یه پول کلانی از مصدق گرفته و من به پاس پولی که پدرم گرفته و بخشی از اون هم به من رسیده، من امروز هوادار دکتر محمد مصدق هستم. این آدم انقدر نخونده که بداند که پدر من که وکیل شخصی دکتر محمد مصدق بود، نه وکیل بود در محاکمه نظامی، یک بار هم چک هایی که مصدق بابت کار او برای او فرستاده بود رو نقد نکرده بود. حتی پدر من وکیل شرکت مریخ هم بود که مرسدس بنز رو در ایران میفروخت، آقای سوداور. آیا به این معناست که من تنها سوار ماشین مرسدس بنز خواهم شد؟ یا آقای جعفری زنده‌یاد جعفری مدیر امیرکبیر، یعنی در واقع باید گفت یکی از آدم‌های بزرگ جامعه امروز ایران که یک شرکت بزرگی ساخت به نام امیرکبیر، بزرگترین شرکت انتشاراتی خاورمیانه را ایجاد کرد، پدر من وکیل ایشان هم بود، آیا به این معناست که من تنها کتاب‌های انتشاراتی امیرکبیر رو خواهم خواند؟ این پرت و پلاها رو چرا باید یه نفر که خب نامدار هم هست، من نام ایشون رو در اینجا نمیارم، باید به زبان بیاورد؟ شیفتگی من درباره زنده یاد محمد مصدق و بررسی این اسناد نه از اینجاست که پدرم وکیل زنده یاد محمد مصدق بوده. من کسانی که میشناسن من رو میدانن که به خانه های دیگری هم سر زدم، در حوزه سیاست، در جوانی و نوجوانی به اندیشه های دیگری هم رفتم و بیرون آمدم و سرانجام دریافتم که کاری که محمد مصدق در ایران می کرده از این جهت دارای ارزش است، نه اینکه همه کارهای او بهترین کار برای ایران بوده و هیچ گناهی و هیچ خطایی بر او نمی توان شمرد، در این بوده که چند موضوع اساسی رو بهش باور داشته، به ایران می اندیشیده، به یک پارچگی ایران باور داشته، به قانون مداری می اندیشیده، پایبند قانون، پایبند این بوده که ایرانیان از هر پیشینه و از هر تیر و تبار و از هر آیین و مذهبی هستند و به هر جنسیتی که یا هر از مرد و زن در برابر قانون باید برابر باشند، به راستی به این باور داشته و این رو در زندگی خودش، در نوشته های خودش، در رفتار خودش، در کردار خودش نشان داده. مصدق بر این باور بوده که آنچه که در زیر زمین ماست، آنچه که در این چهار دیواری کشور ماست، از آن مردم ایران است و مردم ایران باید از اون بهره مند شود و در یک روابط برابر و بدون فشار دولت‌های خارجی بتوانند نفت خودشون، گاز خودشون، منابع زیرزمینی خودشون رو با دیگران معامله بکنند و به این براستی باور داشته و او هم نخستین کسی نبوده و تنها کسی نبوده که به چنین ارزشی باور داشته باشه. ولی در جریان جنبش ملی شدن صنعت نفت، مصدق نماد چنین چیزی شده. یعنی مصدق این سه ارزشی رو که اشاره کردم، پایبندی به یک پارچگی ایران، پایبندی به قانون و پایبندی به حقوق مردم ایران بر منافع ملی خودشون و در برابر دولت‌های استعماری، با یک چیز دیگر هم همراه کرده که اون پایه سوم شخصیت مصدق است و فساد ناپذیری اوست. در کشوری که فساد در گوش و کنار این کشور، در میان همه، به یک پدیده پذیرفته شده تبدیل شده بوده و بیشتر دولت مداران از دیگران پول می گرفتند، در دوره قاجار والیگری رو می فروختند، حکومت‌های محلی رو به مناقصه می گذاشتند، در واقع باید به مزایده می گذاشتند، کی بیشتر پول می دهد؟ و پادشاه مملکت یعنی احمدشاه
در پذیرفتن پیمان 1919 برای خودش حقوق تعیین میکرده، در دنیایی که در تمام دوران رژیم گذشته ایران و به ویژه در دوران رژیم کنونی ایران فساد سرتاپای حکومت رو فرا گرفته، مصدق انسانی فساد ناپذیر بوده، مانند امیرکبیر، مانند تقی‌زاده، مانند فروغی، مانند آدم هایی که پول از بیگانگان نمی گرفتن. شاید اندیشه های اونها رو شما قبول نداشته باشید، ولی اینها آدم های سالم جامعه بودن. این پایبندی من به شخصیت مصدق از این روست و این است که من در پاسخ به کسانی که پس از آنچه که درباره این اسناد تازه من در رسانه ها گفته و نوشتم برافروخته شدن، باید بگویم که شما باید خیلی تواناتر از این باشید که هستید که من رو با این نوع سخنان از میدان به در بکنید. اما در این نوع سخنها و در این نوع رفتارها و گفتارها یک بیماری بزرگتری هم نهفته است که اون بیماری این افراد نیست، بیماری ما ایرانیان است. همه ما ایرانیان به این بیماری آلوده هستیم. این بیماری چیست؟ شما نگاه کنید به این که در همین ایالات متحده آمریکا که من اینک باشنده این کشور هستم، در اینجا زندگی میکنم، هفته پیش جشن استقلال آمریکا بود، در سال 1776، 241 سال پیش، گروهی خردمند گرده هم آمدند و اعلام کردند که ما نمیخواهیم تابع دولت پادشاهی بریتانیا باشیم و میخواهیم یک کشور تازه درست کنیم، و این آغاز پیدایش دولت ایالات متحده آمریکا بود. جالب اینجاست که در میان نویسندگان اعلامیه استقلال آمریکا و سپس کسانی که قانون اساسی آمریکا را نوشتند و اون سه نفری که به ویژه اندیشه دموکراسی آمریکایی رو به وجود آوردند، یعنی همیلتون، مدیسون و تاماس جفرسون، ما یک دنیای بزرگی از اختلاف میبینیم. اینها در همه مسائل با هم یکسو نبودند، اختلاف داشتند. در یک نمونه اونها حتی یکی از اونها در یک دوئل کشته شد چون دیگران اون رو به چالش میکشیدند. اما امروز که نگاه میکنید این پژوهشگران تاریخ آمریکا، بزرگان امروز آمریکا به تاریخ خودشون نگاه میکنند، جفرسون رو در مقابل مدیسون یا مدیسون رو در مقابل همیلتون کوچیک نمی کند، هر یک از اونها رو در جایگاه خودشون می نشانند. اما ما چنین توانایی در مورد تاریخ خودمون نداریم. مردم بریتانیا یک زمانی چرچیل رو که زیان بسیار زیادی به کشور ما و به کشورهای دیگر خاورمیانه رسانده، به دلیل اینکه توانسته بود در جنگ جهانی دوم در برابر بریتانیا بایستد، ببخشید در برابر آلمان ها بایستد و با اون درایت و دلیری بریتانیا رو درگیر در این جنگ کرده بود و براستی باید گفت که باید از او در این زمینه ستایش کرد، همین مردم بریتانیا سالیانی پس از پایان جنگ جهانی دوم این قهرمان ملی خودشون رو با رأی برکنار کردند و خود چرچیل هم نمیتوانست پذیرای چنین چیزی باشد. دوگل در واقع دوش مردم وارد فرانسه شد، ولی همین دوگل رو فرانسوی ها به چالش کشیدند. ولی در تاریخ فرانسه یا تاریخ آمریکا یا تاریخ بریتانیا ما نمیبینیم که از دوگل و چرچیل و پایه‌گذاران دولت آمریکا ابلیس ساخته باشند یا ادعی بگویند که ما دشمن چرچیل هستیم، ادعی هوادار چرچیل. چنین نیست، ولی تاریخ ما به گونه دیگری است. ما به این تاریخ سیاه‌سفید نگاه میکنیم، یا رضا شاه کبیر است یا رضا شاه قلدر و فاسد، یا محمد رضا شاه پلیدترین پادشاه تاریخ ایران بوده یا برجسته ترین پادشاه تاریخ ایران، یا مصدق السلطنه است یا مصدق و پیشوا و رهبر مردم ایران. ما نمیتوانیم بپذیریم که میتوان به تقی‌زاده در زمینه‌هایی از جمله در مذاکرات نفت در دوران رضا شاه خورده گرفت، ولی تقی‌زاده رو یکی از ستون‌های بزرگ مدرنیته ایران برشمرد، انسانی که با پاکدامنی در واقع در انقلاب مشروطه نقش داشته و سپس هم
در همون دورانی که سناتور بوده پاکدامنی خودش رو حفظ کرده و یکی از برجسته ترین شخصیت های سیاسی و ادبی و پژوهشی جامعه ایران به شمار می آید. ما این رو نمی توانیم بپذیریم که می توانیم به خامه زنده یادان زیادی از جمله قزوینی نقد بکنیم، خورده بگیریم که این خامه بسیار پیچیده رو داشتن و در این حال بگوییم که قزوینی در یافتن اسناد تاریخی مربوط به گذشته ایران جایگاه بسیار برجسته‌ای داشته. دشوار است برای ما ایرانیان که بپذیریم تیمورتاش نه تنها مهندس خودکامگی رضا شاه بوده، بلکه مهندس سازندگی ایران هم بوده. خیلی دشوار است این رو بپذیریم. نمیتوانیم بپذیریم که زنده یاد محمد مصدق نماد استقلال، نماد کوشش مردم ایران برای قانونگرایی و جنبش ملی شدن صنعت نفت بوده و میتوان بر او خورده گرفت، ولی نمیتوان از او انسانی ساخت که گویا آدمی بوده که قش میکرده و مصدق السلطنه بوده و هیچ کاری در تاریخ ایران نکرده و در واقع اوست که علیه شاه کودتا کرده. چه زمانی خواهد بود که ما بتوانیم، ما ایرانیان، به تاریخ خودمون منصفانه نگاه کنیم، با انصاف نگاه کنیم، واقعی نگاه کنیم؟ من در برنامه های همین تلویزیون اندیشه با آقای مهری دوره ای رو به تیمورتاش پرداختم، مردی که کمتر شناخته شده، و از کارهای ارزشمند او ستایش کردم و به کارهای نادرست او خورده گرفتم. در همون برنامه ها درباره دوران رضا شاه سخن گفتم و به کارهای بسیار ارزشمندی که در دوران رضا شاه انجام شده اونها رو ستایش کردم و به کارهای بدی که در دوران رضا شاه انجام شده، فساد و تباهی و خودکامگی، خورده گرفتم. و همین رو در دوران پادشاهی محمد رضا شاه میتوانم بگویم. چرا کسانی که هوادار پادشاهی هستند، سلطنت طلب هستند، نمیتوانند همین رفتار و روش رو در مورد زنده یاد محمد مصدق به کار بگیرند و آتش فشان نشوند و برآشفته نشوند هنگامی که کسی نام مصدق رو به زبان می آورد؟ بیایند و بگویند که آری، شاه در این همکاری با این دو سازمان امنیتی بزرگ جهان اون زمان و در پشتیبانی از سیاست شرکت نفت و ایران انگلیس به کجراهه رفت و باید با مصدق نزدیک می شد و باید از جنبش ملی شدن صنعت نفت حمایت میکرد و خودش رو در پناه این جنبش قرار میداد و میتوانست پادشاه محبوب در تاریخ ایران باشد. چرا نمیتوانند این گونه داوری کنند؟ و چرا من که هوادار رفتار مصدق هستم نباید بتوانم که بگویم که درست این میبود که شاید در زمینه‌های مصدق با شاه کنار میآمد؟ به این من باور دارم و بدون هیچ گونه شرمندگی به این میپردازم. اما در میان بسیاری از هممیهنان ما چنین انصافی موجود نیست در برخورد به تاریخ، و ما تا هنگامی که انصاف در نگاه به تاریخ در نیابیم و در مورد یک دیگر این انصاف رو نداشته باشیم، کشوری با مدارا و دموکراسی بنا نخواهیم کرد، زیرا دموکراسی بر مدارا و روابط با یک دیگر استوار است، نه بر پای یک رشته قوانین تنها. ما باید بتوانیم یک دیگر رو بپذیریم، باید بتوانیم بپذیریم که در ایران آینده انسانهای تازه‌ای به دنیا نخواهند آمد که این انسانها هیچ پیوندی به گذشته ایران نداشته باشند. این انسانها برخی از دل دوران جمهوری اسلامی بیرون آمدند، برخی هوادار دوران پادشاهی هستند، برخی طرفدار مصدقند، برخی چپی هستند، برخی راستی هستند، و ایران آینده رو این انسانها خواهند ساخت و این انسانها با انصاف و مدارا در کنار یکدیگر خواهند توانست یک ایران تازه‌ای رو بسازند. این یکی از گرفتاری‌های بزرگ فرهنگی کشور ماست، تنها هم سیاسی نیست. شما باید این مارک رو داشته باشید: مصدقی، سلطنتی، چپی، راستی، مذهبی و غیره. چرا نمیتوانیم بگوییم که دکتر محمد مصدق، زنده یاد محمد مصدق، یکی از ستونهای استوار نوآوری، نواندیشی، مدرنیته، قانونگرایی و استقلال ایران بود و در این حال از کارهای نیک دوران پادشاهی هم ستایش کنیم؟ من جمهوری خواستم، من به یک حکومت جمهوری خواهانه باور دارم،
به این معنا نیست که هرچه در تاریخ شاهی در ایران گذشته همه رو انکار کنم و بیایم و بگویم که ای کاش مثلا در دوران شاه عباس هم ایران جمهوری میشد. خب اینا حرفای میدونید ناشایستی است، حرفای بیپایه است. راستی این است که ما با یک دنیای امروز روبرو هستیم که مسئولیت در برابر گفتار خود داریم. من در بخش دوم این برنامه بیشتر به این اسناد خواهم پرداخت، اما این انصاف رو از شما هم میهنان میطلبم که به جای تنها ناسزاگویی به یکدیگر، به جای برخورد دشمنانه با یکدیگر، اندکی به راستی ها نگاه کنید و هنگامی که این راستی ها را در میابید بپذیرید که میتوانید به کجراه رفته باشید. من در درازای کوشش و کار خودم در زمینه های گوناگون دریافتم که یکی از شخصیت های بسیار بسیار پاکدامن و با ارزش و ماندگار تاریخ ایران زنده یاد محمد مصدق بوده. نه به این دلیل که پیوند خانوادگی با او دارم، که ندارم، به این دلیل که او رو در جایگاه برجسته‌ای در تاریخ ایران می نشانم. تاریخی پر از فساد، پر از خودکامگی، پر از دشمنی است. این انسان از این نوع کارها دوری جسته. هنگامی که نماینده آقای بروجردی، آقای فلسفی به سراغ او می رود و به او می گوید که بهایی ها در ایران در شهرهای دیگر مزاحم مسلمانان می شوند، بروید خاطرات فلسفی رو بخوانید، می گوید که قهقه خندید و گفت که آقای فلسفی به آقا بگویی، یعنی آقای بروجردی، من نخست وزیر همه مردم ایرانم، برای من مسلمان و بهایی فرقی ندارند. یعنی در برابر قانونی که من رو نخست وزیر کرده، مسلمان و بهایی دارای حقوق برابرند. این یک ویژگی ستودنی در تاریخ ایرانه که کمتر انسانی در اون هنگام 1331 حاضر بود 65 سال پیش حاضر بود چنین سخنانی رو به زبان بیاورد. امروز هم جامعه ایرانی با این سخنان دشواری داره. 65 سال پیش این مرد گفته بود که زنان می توانند در انتخابات شرکت کنند، بهایی ها با مسلمانان دارای حقوق برابرند. و اینها ویژگی هایی است که این انسان رو در تاریخ ایران نمادی کرده ماندنی و ماندگار. و این است که این کسانی که می آیند و در این تارنماها اظهار فضل می کنند، اندکی به خود بیایند، اندکی بیاندیشند که آیا براستی ما میخواهیم کشوری بسازیم که این کشور از این دشمنی ها، از این ناسزاگویی ها، از این گونه برخورد ها بنا شده و ساخته این نوع رفتار هاست که بنابراین کشوری نخواهیم داشت، و یا میخواهیم کشوری بسازیم که از دل این نوع بیزاری ها و درد ها و گرفتاری های دوران جمهوری اسلامی کشوری باشد با بردباری مذهبی، یعنی مردمی با آیین های گوناگون کنار یکدیگر زندگی کنند، کشوری باشد با بردباری سیاسی، انسان‌های با پیشینه و باورهای سیاسی بتوانند در کنار یکدیگر زندگی کنند، کشوری بر پایه قانون، کشوری پیوسته به دنیای پیشرفته بر پایه اعلامیه جهانی حقوق بشر. این رفتارها بنابراین با قانون، با حقوق بشر و با خلق و خوی پذیرفته شده امروزی دنیای بشری، خلق و خوی چه عرض کنم، ارزش‌های پذیرفته شده دنیای بشری، دنیای پیشرفته بشری نمیخوانند. آقایی که من در کتابی هم که بیرون دادم به ایشان خورده گرفتم در مورد تاریخ سازی، گفتند و نوشتند که گویا در این اسناد هیچ چیزی تازگی نداشته و من حیف بوده که به گفته ایشان بیخوابی کشیدم و این اسناد رو خواندم. ماجرای اسناد در این است که در سال 1989 یک مجموعه در وزارت امور خارجه زیر سرنامه فروس FRUS Foreign Relations of United States در بین سالهای فلان و فلان به عنوان جلد 10 منتشر شد. در جلد 10 این مجموعه اسنادی بود مربوط به دوران 1950 تا 54 روابط ایالات متحده آمریکا با ایران.
و اینها رو خیلی ها دیده بودند و این رو هم دوستانی در ایران به فارسی برگرداندند که به دو جلد کتاب اسناد سخن میگویند با این عنوان منتشر شد و بسیار هم در این برگردان واقعا امانت نشون داده بودند، بسیار دقیق بودند. روشن بود که در مجموعه این اسناد سوراخ‌هایی وجود داره، مثلا اسناد مربوط به دوران سیتیر هیچ نشانی از اونها در این مجموعه نبود، یا رویدادهای مربوط به 28 مرداد از 23 4 مرداد تا اندکی پس از 28 مرداد گم شده بود. بعدها سازمان CIA، تاریخدان سازمان CIA، پژوهشگر تاریخ CIA، کارمند خود CIA اعلام کرد که بسیاری از این اسناد از میان رفتند، سوختند یا در سیلابی در انباری که وجود داشته نابود شدند. بعدها من دریافتم که خیلی خیلی سال پیش که این سخن دروغی بیش نیست. این رو از زبان آقای مارک گازیروفسکی شنیدم که در این زمینه کارهای زیادی کردند و دیگران هم باز در این زمینه، آقای مالکوم برن که یک مرکزی در شهر واشنگتن دارند در همین زمینه، استاد دانشگاه بودند و هستند، او هم به من میگفت که اسناد دیگری در دست است که منتشر نشده، تا اینکه دریافتیم که در دوران آقای اوباما این اسناد آماده چاپ بوده ولی دولت آقای اوباما صلاح ندیده که این اسناد منتشر بشه، تا چند هفته پیش که سرانجام در دوره ریاست جمهوری جدید آمریکا این اسناد منتشر شد. و چه خوب که این اسناد در این دوره منتشر شد، چون اگر این اسناد در دوره آقای اوباما به چاپ برسید میگفتن که بله آقای اوباما این اسناد رو ساخته برای اینکه با دولت ایران نزدیک بشود و آمریکا رو بدنام بکنه. حالا این اسناد در دوره منتشر شده که آقای ترامپ بر سر کارند و بنابراین این اتهام دیگر نمیتواند به کار برده شود. این اسناد واقعی است، اسناد رسمی سازمان سیا و اسناد رسمی وزارت امور خارجه آمریکا است که از صورت محرمانه یا کلاسیفاید خارج شده و در لابلای این اسناد هم هنوز بندهای زیادی وجود دارد که محرمانه است. در میان این اسناد هم اسنادی است که هنوز نامحرمانه نشده. یعنی ما در واقع می توانیم بگوییم، پس از نگاه به این اسناد من می توانم بگویم که دست کم ما باید در انتظار 200 سند دیگر، نزدیک به 200 سند دیگر در لابلای این اسناد باشیم و باید در انتظار نزدیک به 100 برگ دیگر در میانه اسناد منتشر شده باشیم، یعنی اونهایی که از قلم انداختن. مثلا نمونه خدمت شما بگویم، مثلا در این سند، در یکی از این اسناد، آقای کرمیت روزولت اشاره به این میکند که از همون شامگاه 25 مرداد که کوشش برای ابلاغ براندازی مصدق از سوی نصیری در یک بامداد با شکست روبرو شد، اونها یک شورای جنگی در سفارت آمریکا در ستاد در پایگاه CIA در سفارت آمریکا به وجود آوردن و همونجا بلافاصله نامهای افرادی که در این پایگاه شرکت داشتند رو در یک آکولادی قرار دادن و گفتن اینها هنوز نامحرمانه هستند. از آقای زاهدی نام بردن، فضل‌الله زاهدی که در اون هنگام به در سفارت بوده، و از آقای کرمیت روزولت گفتن دیگران رو نام نبردم، ولی نام های دیگران رو من میدانم، از راه اسناد دیگر به دست آوردم. آقای گیلانشاه هستند، سرتیپ گیلانشاه، سه برادر رشیدیان هستند و سرهنگ فرزانگان، که این سرهنگ فرزانگان نفر دوم گروه رایزنی نظامی ایران در واشنگتن بوده که CIA او رو در واقع خریده، یعنی جلب کرده و او رو برای کارآموزی به یکی از ایالات متحده آمریکا سپرده و پس از کارآموزی او رو برای سازمان دادن روابط با افسران برای کار براندازی مصدق به ایران روانه کرده. و این آقای فرزانگان، عباس فرزانگان، از آدمهای اصلی در واقع برنامه‌ریزی این کار است که رفته و آقای باتمانقلیج و نصیری و دیگران رو دیده و اسناد او موجود است. و بعد از کودتا هم او وزیر پست و تلگراف شد و سپس آمد آمریکا، اینجا پناهندگی آمریکا گرفت و از آدم‌هایی شد که سخت ضد آمریکا و ضد اسرائیل بود.
و در فلوریدا زندگی می کرد و درگذشت. چندین سال پیش درگذشت. از این نوع اسناد در دست ما زیاد هست که باید لابلای اونها رو پر بکنیم. ولی کسانی که نمیخواهند این اسناد رو بپذیرند میآیند و میگویند که این اسناد تازگی نداره. خب سخن اونها نه به کار پژوهشی پیوند دارد، نه به جستجوی راستی های تاریخ. این اسناد چیزی رو که نشان میدهد در این است که برنامه برای اینکه مصدق رو به نام قانون براندازند در پایگاه سیا در یک برنامه‌ریزی نزدیک به 3 ماهه ریخته شده و در واقع شاه بوده که تا حدودی مقاومت میکرده. شاه شاید از بیم و هراس، شاید دودلی ها، شاید پایبندی های اندکی به قانون اساسی زیر بار امضای فرمان برکناری مصدق و نخست وزیری زاهدی نمیرفته، در حالی که اسناد نشان میدهد این اسناد که از فروردین سال 1332، نه 28 مرداد، از فروردین 1332 گروه کودتا زیر نظر زاهدی و افسران ناراضی از مصدق شکل گرفته بوده و اینها با سیاهی در تماس بودند. و جالب اینجاست که این اسناد نشان میدهد که در آغاز کار این پیوند با فضل الله زاهدی از راه کس دیگری بوده و سپس فرزند او اردشیر زاهدی رابط می شود و از میانه ماه ژوئن 1953 این رابطه مستقیم می شود. و جالب اینجاست که در پیامد شکست کودتای 25 اسفند آقای زاهدی رو از اون پنهانگاهی که بوده به اون غار می گفتن که دروغ است، منظره مقدم بوده، منظره بسیار خوبی هم در شمال شهر تهران بوده، از اونجا رو می آورند و در یکی از خانه های وابسته به سفارت جای می دهند و او رو اینجور که اسناد نشان می دهد کف ماشین می خواباندند که به سفارت بیاید و برود و تا پایان کار هم در پناه سفارت بوده و ستاد پایگاه سیا در ایران. جالب اینجاست که هنگامی که کسانی میگویند که رویدادهای 28 مرداد رویدادهای خودجوش و خودبرانگیخته بوده، در گزارش سیا در مورد همین قیام خودجوش مردم میگوید این گزارش آقای روزولت است 9 روز پس از کودتا، میگوید که هر 15 دقیقه در درازای این شب بسیار مهم، نه این باشه، این سند گزارش است، هر 15 دقیقه در درازای این شب بسیار مهم کرنل روزولت گزارش های از دفتر رئیس ستاد یعنی آقای باتمانقلیج و نخست وزیر آقای زاهدی دریافت میکرد. و در یکی از این تلگراف ها آمده که سرهنگ عزت الله ممتاز باید کشته میشد. البته ممتاز کشته نشد ولی در این گزارش آمده. و این مجموعه این اسناد نشان میدهد که حتی پیامی رو که محمد رضا شاه در روم برای مردم ایران و افسران ارتش بیرون داده و در رادیو خوانده شده، این پیام رو کرنل روزولت در تهران نوشته و وزارت امور خارجه این سند است تاییدیه آیزنهاور رو برای پیامی که اساساً همان است که کرنل روزولت پیشنهاد کرده بود اینک در دست دارد و این پیام باید به شکلی شخصی گفتاری و پنهانی به شاه برسد. ببینید پیام رو رئیس کودتا در تهران کرنل روزولت در ستاد CIA در پایگاه CIA در تهران نوشته، فرستادن و آقای آیزنهاور رئیس جمهور آمریکا پیام رو تایید کرده و این پیام رو فرستادند که شاه در روم اون رو منتشر بکنه. این پیام رو البته آدمی به نام جلالی نوشته، یکی از روزنامه نگاران بسیار سرشناس وابسته به توانای وابسته به سیا نوشته بوده. ولی این از واقعیت داستان که پیامی رو یک کارمند بلندپایه CIA رئیس دفتر خاورمیانه و شمال افریقا که آقای کرنل روزولت باشه و مسئول در واقع این کودتا در تهران فراهم کرده
و این رو البته در بغداد برای شاه فرستادن و شاه حاضر نشد این پیام رو بخونه. این پیام رو در روم هم برای شاه فرستادن و حاضر نشد این پیام رو بخونه، تا اینکه کودتا انجام شده، مصدق رو گرفتن و سپس وزارت امور خارجه این پیام رو به پیش، یعنی در واقع پیش آیزنهاور برده، ایشون تاییدیه دادن، گفتن آره این پیام رو ایشون بده بیرون، همون پیامی که اساساً کرمین روزولت نوشته، و سپس شاه این پیام رو در روم بیرون داده. خب ما به این چه میتوانیم، چه نامی به این میتوانیم بدهیم؟ شواهد و اسناد گواهی بر این است که هنگامی که شاه این فرمان ها رو نوشت و به از کلاردش به تهران فرستاد و این فرمان کنار نهادن مصدق در یک بامداد 25 مرداد به او ابلاغ شد و روز نصیری دستگیر شد، شاه بامداد همان روز از رامسر به بغداد پرواز کرد و از اونجا هم به روم رفت. تمام اسناد نشان میدهد که دولت‌های بریتانیا و ایالات متحده آمریکا خواهان بازگشت شاه به ایران بودند، خواهان ماندن او در دستکم در بغداد بودند و او یک بار سر از روم بیرون می‌آورد و وزارت امور خارجه بریتانیا در نوشته‌ای که باستان در این اسناد است برای سفیر آمریکا در خانم رئیس سفیر آمریکا در روم فرستاده، اظهار شرمندگی میکند که شاه بدون اینکه ما کنترل کنیم به روم آمده و تنها از ما تقاضای رزرو اتاق کرده در یکی از هتل‌های خوب اونجا. و جالب اینجاست در اسنادی که من یافتم، رئیس سازمان سیاه در اون دوره بحرانی ایران گفته می شود که بنا بوده یک سفر تفریحی به ایتالیا داشته باشه. نیک بنگرید، شاه به وزارت امور خارجه از بغداد تلگراف زده و خواهان رفتن به روم بوده و درست زمانی که او به روم می رسد، آقای آلندلس برای تفریحات درست در گیرودار کودتا وارد روم می شود و کجا با شاه دیدار میکنن؟ در هتل اکسلسیور. و گفته میشود که ایشان از پیش برنامه تفریحات ریخته بوده و از میان همه شهرها روم رو برگزیده و از میان همه هتل‌های جهان هم اکسلسیور رو در روم برگزیده. خب میدونی که در اون زمان که ما با کمپانی‌های اینترنتی روبرو نبودیم که شما بروید و booking.com یا چیزهای از این دست ببینید کجا هتل ارزان هست، که شاه هتل ارزان پیدا کرده و آلندالس هم هتل ارزان پیدا کرده. هتل اکسسیو گرانترین هتل روم بوده در اون هنگام و این دو با هم همزمان به روم رسیدن. چرا؟ برای اینکه شاه بیمناک از پیامدهای ایران در سودای برکناری از پادشاهی بوده، ولی میخواسته به گونه‌ای با مصدق کنار بیاید و درآمد املاک سلطنتی رو در دست داشته باشه. دالس به اونجا آمده به عنوان رئیس سازمان سیاه، بلند پایه ترین مقامی که می توانسته با شاه دیدار بکنه که شاه رو قانع بکنه که از کار کناره نگیرد. این اسناد گواه رویدادهای بسیار شگرفی در اون دوران ایران است که نشان می دهد که ایالات متحده آمریکا و سیاه سرنوشت ایران رو در اون دوران در دست گرفته بودند و شرایطی ایجاد کردند که پیامدهای هولناکی برای ایران داشت. یکی از کسانی که در این جریان بسیار نقش داشته آدمی است به نام کاپتان کرول. آقای کرول در پروژه براندازی مصدق به عنوان یکی از کسانی که تخصص در شورش‌های خیابانی دارند بسیار بسیار موثر بوده. سالهای خیلی پس از اون آقای طوفانیان جنرال طوفانیان مسئول خرید نیروی نظامی ایران، آدمی که بسیار هم بلندپایه بوده، در گفتگوی شفاهی خودش با هاروارد به آقای ضیا صدقی گفته که یک روزی با من تماس گرفتن که آدمی آمده اینجا به نام کرول و ادعای حساب دارد. گفتم این کرول کیست؟
گفتن این میگوید که من بودم که پولها رو در دوران کودتا به ایران بردم و خرج کردم و شاه به من مدیون است و من آمدم اینجا بابت فروش فانتوم 14ی که ایران خریده و من دلالی کردم پول خودم رو بگیرم. ببینید ما با چنین شرایطی روبرو هستیم که آقای کرمیت روزولت پس از اینکه دوران کارش در CIA به پایان رسید به عنوان یک مشاور دولت ایران در یکی از بانک هایی که برادران رشیدیان داشتن دفتر دائم داشته. یعنی چنین روابطی در ایران وجود داشته و بعد میگویند که اینها قیام ملی بوده. خب اندکی به خود آیید و ببینید که با چه برنامه‌ای در واقع دوران زمامداری محمد مصدق رو به پایان رساندن. هفته آینده من به این گفتگو با شما ادامه خواهم داد.